آنچه خواهید دید. عصر پیشدادیان، روایتی سینمایی الهام گرفته از شاهنامه فردوسی بزرگ، ارائه شده توسط پرشین میثولوژی. در روزگار باستان و پیش از تمدن، انسان‌های اولیه با نفوذ اهریمن در فکر و ذهنشان به تنهایی و متفرق و پراکنده زندگی می‌کردند و تمام زندگی آنها در ترس و وحشت تنهایی می‌گذشت. این تنهایی و تفرقه حاصل نفوذ اهریمن در ذهن آنها بود. اهریمن در قعر غاری جهنمی ساکن بود و هر روز از احوال زار انسانها اطلاع پیدا می کرد و از این فلاکت انسانها خوشنود بود. او برای اطلاع از اوضاع انسانها افسونگری پلید به نام افریته داشت. افریته کارش جاسوسی و خبرچینی و افسون انسانها بود تا مبادا آنها متحد شوند و روزگار را به خوشی بگذرانند. دیگر عامل ترس و وحشت و دستافزار اهریمن گرگینه دیو سیاه بود که کارش کشتار و قتل و وحشت آفرینی بین انسانها بود. او از طرف اهریمن قدرتی پیدا کرده بود تا بتواند گرگها را تبدیل به دیو و همجنس خودش کند تا سپاهی از جنس وحشت و سیاهی بسازد. روزگار بر مردمان آن دوران سیاه و پلید بود و بس وحشتناک، تا اینکه کیومرث نامی خردمند و مهربان توانست از بند سحر اهریمن رها شود و به این فکر بیفتد که چرا انسانها تنها وحشت زده زندگی می کنند. باید با انسانها صحبت کرد و به آنها زندگی اجتماعی آموخت تا از این ترس رها شوند. کیومرث پسری داشت به نام سیامک. سیامک جوانی دلیر و بیباک و پلنگ افکن بود که پوشش تنش نیز از پوست پلنگی بود که خودش شکار کرده بود. سیامک در راه ایجاد جامعه انسانی پا به پای پدر و همراه او بود تا پدر بتواند انسانها را به جامعه اولیه بشری تبدیل کند و نظم و اتحاد و شکار کردن و محافظت از یکدیگر را به آنها بیاموزد. ای مردم، اگر می‌خواهید کام روا باشید و روزگار به کامتان شیرین باشد، باید همیشه و در هر حال همدل و همراه و یاور همدیگر باشید. باید از یکدیگر مراقبت کنید. هر انسان آواره و تنهایی را دیدید به کاشانه بیاورید و پناه دهید تا اجتماعمان بزرگتر و نیرومندتر شود. رمز خروج از تباهی و ورود به نور و روشنی همبستگی و مهربانی به یکدیگر است. پیر و جوان و زن و مرد باید دست در دست همدیگر بدهید و برای ارتقاء زندگی و آسایشتان به همدیگر یاری برسانید. از هم مراقبت کنید. غذایتان را با هم بخورید. شادی‌هایتان را با هم تقسیم کنید. هر کس باید وظیفه‌ای را انجام دهد.
جوانان و برومندان شکار کنند. مردان میان سال از کاشانه مراقبت کنند. زنان میان سال از کودکان و سال خردگان مراقبت کنند. دختران و زنان جوان به جنگل بروند و میوه جمع‌آوری کنند. اگر این رویه و این نظم را رعایت کنید، حتماً کامروا خواهید شد. با تدابیر و آموزش‌های کیومرث، مردمان آن دوران توانستند ذهن خود را از بند اهریمن رها کنند و به هم بپیوندند. کیومرث شاه، کیومرث شاه، کیومرث شاه، کیومرث شاه، کیومرث شاه. و به همین علت مردم با اشتیاق کیومرث را شاه خواندند و او شد اولین پادشاه جهان. اما اهریمن همیشه در کمین است. آنگاه که شادی می کردند، آنگاه که غذا می خوردند، آنگاه که میوه می چیدند، افریته پلید در همه حال نگاهشان می کرد، بی آنکه انسانها بدانند. سرورم، خدمت رسیدم تا درباره اوضاع انسانها گزارش بدهم. حرف بزن افریته. شخصی به نام کیومرث با خرد و تدبیر خود توانسته انسانهای پراکنده و آواره را دور هم جمع کند و به آنها شکار کردن و زندگی اجتماعی را بیاموزد. او انسانها را به چنان شادمانی و پیشرفتی رسانده که همه او را کیومرث شاه مینامند و برایش احترام زیادی قائل هستند. لعنتی، کاری میکنم که دیگر حتی خودش هم شاد بودن رو فراموش کنه، چه برسه به این که بخواد دیگران رو شاد کنه. افریته، عزیزترین شخص برای او کیست؟ او پسری دارد به نام سیامک که بسیار دلاور و شجاع است. سیامک هم برای کیومرث عزیز است، هم برای دیگران محترم است. همه به اون عشق می‌ورزند. میتوانی بروی افریته. اطاعت سرورم. گرگینه دیر، پیش بیا. در خدمتم سرورم. هر چه سریعتر سپاه گرگینه ها را آماده کن و به جنگ انسان ها برو و چنان کشتار و قتل عامی کن که انسان ها شادی و خنده را فراموش کنند. من مطمئن هستم کیومرث پسرش سیامک را که جوان و دلیر است را به میدان جنگ خواهد فرستاد. تو حتما باید سیامک را بکشی تا تمام وجود کیومرث را غم بگیرد و دیگر نتواند انسانی را شاد کند. سرورم، فرمان شما را با تمام توانم اجرا خواهم کرد. پرشین میتولوژی رو با لایک و سپاه سابسکرایب شهر حمایت کنید. به سوی نور و شادی لشکر کشید تا اولین جنگ تاریخ بین خیر و شر آغاز شود. به فرمان سرورم به میدان نبرد می رویم. پشت سر من حرکت کنید گرگینه ها.
و اینگونه سپاه اهریمن به سرعت به سوی انسانها حرکت کرد. پدرجان، سپاه اهریمن با لشکر عظیمی از گرگینه ها به سمت ما در حرکت است و قصد نابودی ما را دارن. پس بالاخره اهریمن وارد عمل شد و دشمنیش رو با بشریت علنی کرد. باید هرچه سریعتر آماده مقابله با سپاه اهریمن شویم. من هرچه سریعتر پیش مردان میروم تا آنها را از خطر پیش رو آگاه سازم. صبر کن سیامک تا همراه هم برویم. ای مردم، سپاهی عظیم متشکل از گرگینه‌های خونخوار به فرمان اهریمن پلید در حال حرکت به سمت ما هستند تا ما را نابود کنند. باید برای مقابله با آنها هرچه سریعتر آماده شویم و نگذاریم که به جامعه ما ضربه بزنند. ای مردان غیور و دلیر، امروز با تمام قدرت و توانمان در مقابل اهریمنان خواهیم ایستاد و جانانه مبارزه خواهیم کرد. همه با هم پیش به سوی دشمن. لشکر انسانها بدون هیچ آمادگی قبلی و فقط برای دفاع به فرماندهی سیامک حرکت کرد. از همان ابتدای جنگ مشخص بود که گرگینه‌ها قدرت بیشتری دارند. سیامک پهلوانان جنگید، اما خستگی توانش را برده بود. تا اینکه گرگینه دیو را دید و فریاد زد: آی گرگینه دیو، لعنت به تو! منم سیامک، فرزند کیومرث. بیا که تا زنده‌ام راحتت نمیگذارم. پس سیامک تو هستی؟ بیا جلو که دنبالت میگشتم. این آخرین لحظه های زندگیته. سیامک مثل یک پهلوان جنگید، اما هم خسته بود و هم توان مقابله با قدرت گرگینه دیو را نداشت. کیومرث وقتی فهمید که سیامک در نبرد کشته شده، به سوی میدان نبرد رفت و زاری ها کرد: آه فرزندم، بلند شو. بی تو من طاقت ندارم. عزیزم، منو تنها نذار. سرورم، فرمان شما اجرا شد. پیروز شدیم. سیامک در خون خود غلتید. زمین از خون انسانها سرخ شد. آفرین گرگینه، آفرین.
با کشتاری که کردیم انسان ها به این زودی ها خنده به لبانشان نخواهد نشست. کیومرث دیگر شاد بودن را فراموش خواهد کرد. سیامک در نبرد با گرگینه دیو کشته شد. به همین دلیل کیومرث تا مدتها داغدار بود تا اینکه سروش پیام رسان یزدان برای پایان دادن به این ماتم سوی کیومرث شتافت. درود آقای مهربون، میایی با من بازی کنی؟ اگه با من بازی کنی خیلی خوشحالم میکنی. درود هوشنگ کوچولوی قهرمان، چطوری؟ وای، تو نام من رو از کجا میدونستی؟ مگه منو میشناسی؟ معلومه که میشناسمت، مرد کوچک، و تو هم مرا بیشتر خواهی شناخت. برخیز کیومرث، دست از ماتم و زاری بردار و غم را رها کن. تو کیستی؟ اینجا چه میخواهی؟ من سروش پیام رسان یزدان هستم و آمدم تا تو را از این غم رها سازم. غم سیامک روزگارم رو تلخ کرده. نمیتوانم این غم سنگین را فراموش کنم. تو باید به فکر یادگار سیامک یعنی هوشنگ باشی. این مأموریت را یزدان بر گردنت نهاده و باید به خوبی انجامش دهی. باید چنان هوشنگ را تعلیم و تربیت دهی که پهلوان و دلیر شود، چرا که یزدان در آینده راه انتقام را برای شما هموار خواهد کرد. حق با توست سروش. من باید فرمان یزدان را انجام دهم و یادگار سیامکم هوشنگ را به بهترین شکل آموزش دهم و مهیا کنم. پس باید از هوشنگ مردی خردمند و مهربان و بیباک بسازم که پس از من پادشاهی کند و این آموزش ها را از همین امروز آغاز خواهم کرد. کیومرث، تو باید مردان برومند را انتخاب کنی و آنها را نیز آموزش دهی تا همیشه ارتشی آماده برای مقابله با اهریمنان داشته باشی. حق با توست سروش. ما باید ارتشی دلاور داشته باشیم تا دیگر در برابر سپاه اهریمن غافلگیر نشویم. کیومرث پس از دیدار با سروش جانی دوباره گرفت و امیدوار و مصمم شد. روزگار همچون رعد گذشت و هوشنگ خردسال با تربیت و آموزش کیومرث تبدیل به نوجوانی برومند شد. کیومرث با آموزش دادن جوانان نیرومند ارتشی کارآزموده و منسجم تربیت کرد. کیومرث هوشنگ را هر روز بیشتر از دیروز برای جانشینی بر تخت پادشاهی مهیا می کرد و او را خردمند و مصمم تربیت می کرد. اما در این میان خود هوشنگ هم عزم و اراده پولادین داشت و بیش از دیگر جوانان تلاش می‌کرد تا هم از نظر بدنی و هم از نظر فکری خودش را ارتقا دهد تا بتواند انتقام پدرش را بگیرد. هوشنگ سالها را یکی پس از دیگری گذراند تا به عهد جوانی و پهلوانی رسید. او دیگر تبدیل به یک جوان قدرتمند و هوشمند شده بود که سرآمد دیگر جوانان بود و مورد توجه و احترام همگان. روزی که آن گرگینه دیو پدرم را کشت، کودک و ناتوان بودم. اما از همان لحظه سوگند خوردم قوی شوم. سالها تمرین کردم، جنگیدم و درد را به نیروی درونم بدل ساختم. امروز دیگر آن کودک ضعیف نیستم. امروز یک جنگاورم و روز انتقام نزدیک است.
برای رنج‌های پدرم. این برای تمام سالهای تمرین. این برای اشک‌های کودکیم. و این برای پایان تو، گرگینه. بمیر! روشن نگاهم به آسمان بلند، زمین زیر پای تو دریاستند، شمشیر درخشان مثل خورشید تابان. روشن تو میتونی، باور کن قلبت رو، هر روز قوی تر شو، تمرین کن قدرتت رو، انتقام پدر در دستای تو. در گوش تو از شجاعت میگوید، روده ها به سمتت سرود زندگی میخوانند، کوها خم نمیشونند مثل بلادت. با تلاش و پشت کار رویاها نزدیکانند، در هر قدم در هر نفس تو قهرمانی. هوشنگ تو میتونی، باور کن قلبت رو، هر روز قوی تر شو، تمرین کن قدرتت رو، انتقام پدر در دستای تو. با تلاش و پشت کار رویاها نزدیکانند، در هر قدم در هر نفس تو قهرمان. هوشنگ تو میتونی، باور کن قلبت رو، هر روز قوی تر شو، تمرین کن قدرتت رو، انتقام پدر در دستای تو. درختان به تو خم میشونن با افتخار، خورشید بر تو میتابد مثل یادگار. روشنگاهت روشن است، ستارهت بیدار. وقتی که کیومرث در حال راه رفتن در دشتی بود، ناگهان دید سروش پیام رسان یزدان با لشکری عظیم از درندگان و پرندگان به سمت او می آید. درود بر تو ای کیومرث. درود بر تو سروش. چه پیامی از یزدان آوردی؟ امروز همان روزی است که یزدان وعده داده بود. به فرمان یزدان پرندگان و درندگان در اختیار تو هستند تا تقاص خون به ناحق ریخته شده سیامک را از اهریمنان بگیری. پس بالاخره روزی که یک عمر منتظرش بودم رسید. من در این نبرد سینه گرگینه دیو را می شکافم. یزدان را سپاس که ما را در این نبرد یاری می کند. من هوشنگ را به فرماندهی این نبرد می گمارم. من با افتخار فرماندهی این نبرد را میپذیرم و هرچه سریعتر ارتش را مهیا می کنم تا به این نبرد برویم. بدون هراس وارد این نبرد شوید و بدانید که دست یزدان همراه شماست. باید هرچه سریعتر به سرورم اطلاع دهم. سرورم، انسان‌ها با لشکر عظیمی از درندگان و پرندگان و رزماوران در حال حرکت به سمت ما هستند. آنها با فرماندهی هوشنگ فرزند سیامک که در جنگ قبلی توسط ما کشته شد برای انتقام آماده شده اند. چی؟ درندگان و پرندگان؟ چطور ممکن است که آنها تحت فرمان انسان‌ها باشند؟
من دیدم که سروش جانوران را همراه خود آورد و در اختیار انسانها گذاشت. سرورم. باید همه آنها را تار و مار کنم. گرگینه دیو کجایی؟ در خدمتم سرورم. امر بفرمایید. هرچه سریعتر حرکت کن و نابودشان کن. اطاعت سرورم. آوردگاهی دیگر از خیر و شر آغاز شد، اما این بار ارتش خیر بسیار قدرتمندتر و منسجمتر از سپاه اهریمن بود. دو جناح رو در روی هم قرار گرفتند و نبرد آغاز شد. افراد حمله کنید! گرگینه ها حمله کنید! نبردی سنگین بین خیر و شر در گرفت، اما نیروهای لشکر هوشنگ بسیار قدرتمند و کوبنده سپاه اهریمن را در هم کوبیدند و در این میان هوشنگ دلاورانه گرگینه ها را نابود می کرد تا اینکه ناگهان چشمش به گرگینه دیو افتاد. میکشمت گرگینه دیو! از لحظه شروع مبارزه هوشنگ و گرگینه دیو، این هوشنگ بود که پیاپی ضربات مهلک بر دیو وارد می کرد تا اینکه دیو از پای در آمد و کشته شد. سپاه اهریمن که دید فرمانده خود را از دست داده پای به فرار گذاشت و این گونه لشکر هوشنگ پیروز شد. و این گونه ارتش نور به یاری یزدان بر اهریمنان پیروز شد و فریاد پیروزی سر داد. پدر جان، روحت در آرامش باشد. امروز بار خون به ناحق ریخته شده ی تو را از دوش این خانواده برداشتم. گرگینه دیو را به خاک انداختم و انتقام تو گرفته شد. این زخم قدیمی حالا دیگر التیام یافت. امروز انتقام خون پدرم را گرفتم. پدر بزرگ، امروز این دیو پلید را به یاری یزدان به خاک انداختم و این هدیه من به شماست. فرزندم، تو امروز با نابود کردن این دشمن پلید ثابت کردی که می توانی پادشاهی دلیر و با درایت باشی. ای مردم، همه با چشمان خود دیدید که هوشنگ قهرمان جنگ امروز بود و فرمانده سپاه دشمن را نابود کرد و باعث پیروزی ما شد. به همین علت امروز من او را ولیعهد و جانشین خود اعلام می کنم. امید که در خدمتگزاری به مردم سعی و کوشا باشد. بعد از شکست سپاه اهریمن و کشته شدن گرگینه دیو توسط هوشنگ، مردم شادمان از این پیروزی بودند. اما کیومرث گویی که بعد از پیروزی در نبرد به آرامش رسیده باشد، در بستر مرگ افتاد و پس از 30 سال هدایت و پادشاهی
چشم از جهان فرو بست. ای مردم، امروز در میان ما جای پدر بزرگم، شاه بزرگ و فرزانه خواری است. او سالها با خرد و دلیر این سرزمین را نگاه داشت. اکنون به یاری یزدان من راه او را ادامه خواهم داد. سوگند می‌خورم همان گونه که او پاسدار این سرزمین بود، من نیز پاسدار شادی و شکوه شما باشم. از این پس من نه فقط پادشاه شما، بلکه خدمتگزار شما در راه سرافرازی ایران خواهم بود. رام کردن اسب از مهمترین کارهای هوشنگ بعد از رسیدن به پادشاهی بود. او از دلاوری و ذکاوت خود استفاده کرد تا رام کردن و در اختیار گرفتن حیوانات را به مردم آموزش دهد و این گونه گاو و گوسفند در کنار اسب در اختیار انسان قرار گرفتند و دامداری رونق گرفت و مردمان آموختند که از شیر و پوست و گوشت دامها برای رفع احتیاجات خود استفاده کنند. هوشنگ همچنین رزماوران را از پیاده روی سوار بر اسب کرد و اولین ارتش سوار نظام تاریخ را شکل داد. رزماوران دلاور، امروز که دیگر سوار بر اسب می توانیم مثل باد در سرزمین ها بتازیم و حرکت کنیم، بهترین فرصت است که بازمانده گرگین های جنگ اخیر که متواری شدند را پیدا و نابود کنید تا مبادا که به انسان ها آسیبی برسانند. پس من از امروز به صورت دائمی گروهی از شما را برای گشت زنی و شکار آنان می گمارم. با فرمان هوشنگ شکارچیان گرگینه کار خود را آغاز کردند و تبدیل به کابوس دیوها شدند و حالا این انسانها بودند که دیوها را به بند کشیده بودند و خود را از گزند آنها مصون کرده بودند. روزی هوشنگ با چند نفر در حال گشت زدن بودند که مار بزرگی را دیدند. عجب افعی شاخدار بزرگی است. بهتره از سر راه ما دور شوی. شما هم دیدید چه اتفاقی افتاد؟ یعنی اگر من این دو تکه سنگ رو به هم بزنم، جرقه میزند؟ امروز این مار را یزدان سر راهمان قرار داد تا ما راز کشف و کنترل آتش را بیاموزیم. یزدان را سپاس میگویم. ای مردان و زنان سرزمین من، امروز یزدان راز آتش را بر ما آشکار کرد. از این پس این روشنایی نگهبان زندگی و همدم شبهای ماست. برای یادبود این روز بزرگ، روز 10 بهمن را جشن سده می نامم تا نسل‌های آینده بدانند که چگونه انسان بر آتش تسلط یافت و آن را در اختیار گرفت. در این جشن آتش بیافروزید و می بنوشید و برقصید و بخندید و شاد باشید.
فرزندان عزیز ایران زمین. جشن سده از کهن‌ترین جشن‌های ما ایرانیان است که از اجداد عزیزمان برای ما به یادگار مانده و ما باید با بزرگ داشته این جشن‌ها هویت و اصالتمان را گرامی داریم. و اکنون داستان پادشاهی هوشنگ را در ادامه ببینیم. ای مردم، دیگر زمان آن رسیده که تاریکی غارها را پشت سر بگذاریم. بیایید به دشت‌های باز و کنار رودخانه‌ها برویم. با سنگ و خشت سرپناه بسازیم تا زندگیمان آرامتر شود. با دامهایمان در دشت‌ها پرورش یابیم و با کندن نهرها آب را مهار کنیم تا زمین‌هایمان با کشاورزی سبز و پربار گردد. پوست جانوران را با آب بشوییم و دباغی کنیم تا چرم بسازیم. لباسهایمان را نیکوتر کنیم و با آتش فلزات را شکل دهیم و سفال را بسازیم. این است راه نوین ما تا آینده‌ای آباد برای فرزندانمان پدید آوریم. و هوشنگ اینگونه اولین جوامع شهرنشین را تشکیل داد و زراعت و مشاغل مختلف نمود پیدا کرد و بشر گام‌های ابتدایی تمدن را برداشت. اما در این میان هوشنگ صاحب فرزندی شد که نامش را طهمورث گذاشت. سالها پیاپی گذشتند و شهرها بزرگتر شدند و هوشنگ نزد مردم به عنوان پادشاه خردمند بسیار عزیز بود. اما در کنار هوشنگ فرزندش که دیگر جوانی برنا شده بود هم برای خودش در بین مردم لقبی داشت. گفتی اون موجود احمقی که به مردم آسیب میزنه اینجا زندگی میکنه؟ بله قربان، همینجاست. پس وقتشه از کرده خودش پشیمان بشه. تو از جونت سیر شدی پسر جون؟ چطور جرأت کردی راه من رو ببندی؟ خیلی حرف میزنی. همه شما بدکاران را به بند میکشم تا کسی جرأت آزار و تهدید مردمان سرزمینم را نداشته باشد. درود پدرجان، دیو کوهی را اسیر کردم و به خدمت شما آوردم. آفرین پسرم، آفرین. نگهبانان، این دیو احمق را به سیاه چال ببرید. پسرم، خوشحالم که چنین قهرمان بیباکی شدی. من هرگز نخواهم گذاشت هیچ دیوی در این سرزمین آسوده خاطر بماند. تمامی ظالمان را به زنجیر میکشم، چون من طهمورث دیو بندم. روزگار چنین است که هر طلوعی به غروب خواهد رسید و هر جوانی پیر خواهد شد و هوشنگ نیز به دوران پیری رسید. او طی 40 سال حکومتش خدمات زیادی به بشریت کرد و اکنون در حال وداع با دنیا بود. طهمورث فرزندم، بعد از من در آبادانی شهرها و رفاه مردم کوتاهی مکن. برای شاد کردن مردم تمام توانت را بگذار. این سرزمین به لطف یزدان از شر اهریمنان نجات یافت و مورد لطف اوست. در پاسداری از آن کوتاهی مکن. مردمانش سخت کوش و مهربانند. از ظلم بر آنها بپرهیز تا قهر یزدان گریبانت را نگیرد. منش شاهان سازندگی و خدمت به مردمان است. پس خادم مردم و کوشا باش. اطاعت میکنم پدرجان. و این گونه هوشنگ چشم از این جهان فرو بست و گیتی را بدرود گفت.
پیام مرا به گوش تمام مردم بزرگوار ایران شهر بزرگ برسانید. من طهمورث فرزند هوشنگ امروز که به لطف یزدان بر تخت پادشاهی این سرزمین مقدس و پاک نشستم، سوگند یاد می کنم که جز در راه آبادانی و آسایش و رفاه برای این سرزمین و مردمان بزرگوارش گامی بر ندارم. سوگند یاد می کنم تا با تمام وجودم شادی و خنده را برای مردمان این سرزمین و ارمغان آورم. سوگند یاد می کنم که دست اهریمنان و دیوها که دشمن شادی و خنده و رفاه و آسایش مردمان این خاک اهورایی هستند را کوتاه کنم و تمام آنها را در بند کشم و نابود سازم. باشد که در این راه دست یزدان و مهر شما مردمان همراه من باشد و مرا یاری کند. جناب شهراز، لطفاً پیش بیایید. در خدمتم عالی جناب. جناب شهراز از معتمدین من هستند. ایشان ثابت کرده اند که یک میهن پرست واقعی و مردم دوست هستند. به همین علت من ایشان را به عنوان وزیر بزرگ و مشاور خاص پادشاهی معرفی می کنم. امیدوارم که سعی و کوشش ایشان باعث پیشرفت و رفاه و امنیت برای مردمان این سرزمین گردد. اعتماد جناب عالی باعث افتخار بنده است. امیدوارم که بتوانم در انجام وظایف محوله در پیشگاه یزدان، شاه و ملت سربلند و سرافراز باشم. در دوران طهمورث با راهنمایی او بشر توانست نخریسی و نساجی را بیاموزد و قالی ببافد و تنپوش خود را بیشتر بهبود ببخشد. با هوش و ذکاوت سرشار مردم ایران شهر بزرگ، زندگی در این سرزمین هر روز برایشان زیباتر و مردمانش شادابتر می شدند و پیشرفتشان چشمگیر بود. به راستی که یزدان هر آنچه نیاز بود تا سرزمینی سرشار از خیر و نیکی شود را یک جا به ایران شهر زیبا بخشیده بود. شهراسپ وزیری خردمند و انسان دوست بود و همراهی او با طهمورث و مشورت‌هایش باعث شده بود که شاه هم بیش از پیش به مردمان سرزمین عشق بورزد و عشق شاه به ملت و ملت به شاه هر روز بیشتر از دیروز شود و این همدلی تا به عرش یزدان نیز رسید. ای طهمورث، تو به علت پاک نهادی و پاک سرشتی به عنوان شاه برگزیده در درگاه یزدان منتخب شدی و این نور در کالبد تو خواهد نشست تا لطف یزدان همیشه همراهت باشد. یزدان، تو را سپاس میگویم که مرا لایق داشتن محبتت دانستی. امید که از این محبت در راه چیرگی بر پلیدی استفاده کنم. عالی جناب، اخباری به دستم رسیده که حکایت از دسیسه چیدن اهریمن در کوه آتش دارد. هوشنگ شاه پدر فقیدتان در جنگ گذشته فرمانده سپاه اهریمن یعنی گرگینه دیو را کشت، اما اهریمن که بنیانگذار شرارت علیه این سرزمین است همچنان آزادانه در حال خباثت و پلیدی است. گویا قصد دارد تا بار دیگر علیه این سرزمین اقدام کند. علیرغم اینکه دشمن گستاخ است، این بار که از نور و قدرت یزدان بهره مندم، هرگز اجازه نمیدهم تا اهریمن به شرارتش ادامه دهد.
به کوه آتش خواهم رفت و به مدد یزدان او را در بند می‌افکنم. طهمورث به تاخت به سمت اهریمن رفت تا در سایه قدرت یزدان با اهریمن رو در رو شود. او به کوه جهنمی رسید و با سپری از هاله نور ایزدی وارد غار سوزان و آتشین شد. ای اهریمن پلید، تو باز هم مثل گذشته داری سپاهی از دیوها میسازی تا بر علیه این سرزمین اقدام کنی. اما من امروز اینجایم تا این سرزمین را از شر تو و شرارتهایت آسوده کنم. پدرت فرمانده مرا در جنگ کشت و من منتظر چنین روزی بودم تا از شما انتقام بگیرم و چی از این بهتر که امروز با پای خودت اینجا آمدی و من تو را نابود خواهم کرد. تو را با نور ایزدی در بند و اسیر می کنم تا دیگر نتوانی خباست کنی. روزی که شاه خطا کند من آزاد می شوم و بشر را به فلاکت خواهم انداخت. یزدان، تو را سپاس می گویم که امروز مرا در این نبرد سخت یاری کردی. پس از شکست اهریمن، کوه آتش از تسخیر درآمد و با نور ایزدی تطهیر شد. به اذن یزدان این غار را پلمپ می کنم تا اهریمن در آن اسیر بماند. اربابمان اسیر شد. باید بروم و سپاه دیوها را با خبر کنم. شما دیوها در خدمت اربابمان اهریمن بزرگ هستید. من امروز دیدم که شاه طهمورث اربابمان را در نبرد شکست داد و او را در غار دوزخ اسیر کرد و درب غار را بست. باید هرچه سریعتر به جنگ شاه طهمورث برویم و مجبورش کنیم که اربابمان را آزاد کند. پس زودتر آماده شوید و حرکت کنید. با تحریک افریته سپاه دیوها به حرکت درآمد. اما طهمورث با تدبیر و پیشبینی ارتش ایران شهر را در بهترین نقطه برای مقابله مستقر کرده بود و در کمین آنان انتظار می‌کشید. ای موجودات پلید، بیایید که منتظرتان بودم. افراد پرتاب کنید! لشکر دلاور ایران شهر با فرمان شاه خود آوار سنگ و تیر و نیزه بر سر سپاه دیوان فرو ریخت و بسیاری از آنان را همان ابتدای جنگ از پای درآورد.
اما سپاه دیوها هم بسیار قدرتمند بود و با باقی مانده سپاه خود همچنان مقاومت می‌کرد. شاه تحمورس با نور و نیروی ایزدی وارد میدان نبرد شد. و دمار از روزگار دیوها درآورد و باعث شد که اونها راهی بجز تسلیم شدن نداشته باشند. عالی جناب، ما شکست را پذیرفتیم و در مقابل شما تسلیم هستیم. اگر به ما رحم کنید و ما را نکشید، ما هم به شما هنر خواندن و نوشتن می‌آموزیم. عالی جناب، بهتر است که از آنها بیاموزیم و پیشرفت کنیم تا مردمانمان خردمندتر شوند. درست است جناب شهراسپ. از دیوها خواندن و نوشتن را بیاموزید و به مردمان ایران شهر آموزش دهید تا دانش و خرد در این سرزمین فراگیر شود. خواندن و نوشتن در بین مردمان این سرزمین رواج یافت و آموزش اون از همون کودکی برای مردم واجب شد و همین امر باعث افزایش خرد جمعی در ایران شهر شد و مردمان تونستند علم و تجربه و معاملات و امور خود رو ثبت و ضبط کنند و به آیندگان انتقال بدند و این همه از شاه تحمورس به یادگار موند. شاه تحمورس 30 سال بر ایران شهر حکومت کرد و پایه‌های ستون تمدن در ایران شهر را مستحکم‌تر کرد و دست دیوها و اهریمنان را از این سرزمین کوتاه کرد. او شاهی بود که تمدن را با علم درآمیخت و جهان را سبکبال‌تر کرد و تخت شاهی را به وارث خود جمشید واگذار کرد. جمشید فرزند تحمورس وارث تاج و تختی شد که با کوشش‌های پدرش در کوتاه کردن دست اهریمن از ایران شهر و مطیع کردن دیوها آماده و مهیا برای اوج گرفتن بود. من جمشید فرزند تحمورس شاه و نواده هوشنگ شاه از تبار کیومرث بزرگ هستم. امروز که تاج پادشاهی ایران شهر بزرگ را بر سر می‌گذارم، خود را مأمور یزدان می‌دانم برای خدمتگزاری و آبادانی این سرزمین. سوگند یاد می‌کنم که راه پدرانم را ادامه دهم و این خاک پهناور را به سوی آبادانی، خرمی، رفاه و شادی مردمانش پیش ببرم. و از یزدان تمنا می‌کنم که مرا مورد لطف خود و ملت قرار دهد و یاریم کند تا در این مأموریت بزرگ سربلند باشم. جمشید پس از مراسم سوگند پادشاهی بلافاصله اقدامات خود برای ارتقاء سطح فرهنگ و تمدن مردم ایران شهر را آغاز کرد و اولین اقدامش چنین بود: ما برای بهبود بخشیدن به معاملات و داد و ستد مردم باید سکه ضرب کنیم و برای ارزشمند بودن این سکه باید از 2 فلز گرانبها مثل طلا و نقره استفاده کنیم. به همین منظور کارگاه ضرب سکه را در کاخ و تحت نظر مستقیم خودمان دایر می کنیم و بعد از تولید سکه ها آن را بین مردم و بازرگانان پخش می کنیم تا در معاملات از آن استفاده کنند. جمشید
پیدا کردن استفاده از سکه در بین مردم ایران شهر، معاملات و داد و ستد سهولت و دقت بیشتری یافت و مراودات اجتماعی وارد دوران پیشرفته تری شد. برای ایجاد امنیت و اقتدار ایران شهر بزرگ، ما نیاز به ارتشی بسیار بزرگ، قدرتمند و مجهز داریم تا در برابر اهریمنان و دشمنان از مردم و کشور محافظت کنند. به همین منظور کارگاه‌های ساخت سلاح و ادوات جنگی دایر می‌کنیم و از مردان برومند و زبده ایران شهر در آن ارتش استخدام می‌نماییم. به آنان فنون نبرد می‌آموزیم و وظیفه آنها حفاظت از امنیت این سرزمین است. با فرمان جمشید شاه ساخت اسلحه و ادوات نظامی آغاز شد و با استخدام مردان برومند ارتش جاویدان ایران شهر بزرگ شکل گرفت. کشاورزان و دامداران زحمتکشترین و مهمترین افراد جامعه هستند، زیرا از سعی و کوشش آنها غذای ملت تأمین می شود. من حکومت را موظف می کنم تا محصولات مازاد آنها را خریداری کند تا آنها امنیت مالی داشته باشند و زندگی آنها عزتمندانه باشد. و این گونه کاردارانی از طرف دربار موظف به خرید محصولات و سامان دادن به آذوقه مملکت شدند. در مرحله بعد ما باید سیلو بسازیم و محصولات را آنجا انبار کنیم تا در فصل بی‌محصولی بتوانیم آذوقه ملت را تأمین کنیم. با سعی پدرم دیوها اکنون در خدمت ما هستند. پس برای ساخت و ساز از آنها استفاده می کنیم. با فرمان جمشید شاه دیوها به کار گمارده شدند و ساخت هزاران سیلو برای ذخیره غلات خریداری شده از کشاورزان انجام شد. ایران شهر عزیز و پهناور برای سهولت در رفت و آمد مردمان بزرگوارش نیاز به جاده‌های امن و با کیفیت دارد که مردمان به راحتی از طریق این جاده‌ها بتوانند به جای جای سرزمینشان رفت و آمد کنند و کوه و رودخانه و بیابان مانع رفت و آمد مردم و بازرگانان نباشد.
کار ساخت جاده ها با سرعت زیاد شروع شد و تمام نقاط ایران شهر توسط جاده ها به هم متصل شد. اینطوری محصولات و کالاهای هر منطقه از ایران شهر میتواند به مناطق دیگر ارسال شود تا همه مردم این سرزمین بتوانند به محصولات همدیگر دسترسی داشته باشند و با هم داد و ستد کنند. کاروانها و مردمان در جاده‌های ساخته شده به حرکت درآمدند و تجارت بین مردمان به واسطه این راه‌ها بسیار رونق گرفت و نام این راه‌ها بین مردم به پاس ساخته شدنش به فرمان شاه راه گذاشته شد. شاخاب یا خلیج نیلگون پارس و ساحل زیبا و با شکوه هرمزگان. اینجا جایی بود که جمشید به عظمت دریا نگریست و با خود گفت با عزم و اراده و سعی ما می توانیم به دریا هم مسلط شویم و با ساختن کشتی هم تجارت دریایی و هم نیروی دریایی خود را استحکام بخشیم و فرمان به ساخت ناوگان نظامی و تجاری دریایی را صادر کرد. وقتی شاه خادم ملت و ملت دعاگوی شاه باشند و خرد در امور مملکتی نمود پیدا کند،
یزدان هم جز به لبخند و محبت به آن سرزمین نگاه نمی کند و این با ظهور سروش در مقابل جمشیدشاه واقعیت یافت و یزدان رضایتش را از این مملکت این گونه ابراز کرد. درود بر تو ای جمشید، تا با دعای خیر مردمان ایران شهر به پاس خدماتی که به مردم این سرزمین کردی مورد لطف یزدان قرار گرفتی و یزدان به تو عمر جاودان عطا خواهد کرد. از این به بعد تمام موجودات تحت فرمان تو خواهند بود. درود بر تو سروش. بسیار خرسندم که من هم مثل نیاکانم مورد لطف یزدان قرار گرفتم و پاداشی به بزرگی عمر جاودانه نصیبم شد. اما غصه هر روز من دیدن بیماری و رنجوری مردمان ایران شهر است. تمنای من از یزدان آموختن راه درمان بیماری هاست تا مردم ایران شهر را بدور از درد و بیماری ببینم. تو با فر ایزدی بر خواص تمام گیاهان مسلط خواهی شد و از اونها برای درمان بیماری ها استفاده خواهی کرد. این چنین مردم از بیماری و پیری دور می شوند و عمری دراز خواهند یافت. پس بدان که راز سلامت مردم در اعجاز خواص گیاهان است. ای فرزندان فروغ دانایی، امروز اسرار گیاه و گوهر زمین را بر شما خواهم آموخت. راز دارو و دمنوش، جوشانده و عطر جانبخش را بیاموزید. این دانش هدیه‌ای از یزدان برای پایان رنج بیماری همه مردمان ایران شهر است. از این پس هر یک از شما چون مشعلی فروزان در شهرها و دیارها پخش شوید. دردها را درمان کنید و تن و روان مردم را به سلامت بازگردانید. از هیچ بیماری دستمزد نگیرید که دستمزد شما از طرف حکومت پرداخت می شود. درمانگاه‌ها را گسترش دهید و دیگر فرزندان نخبه این سرزمین را شناسایی کنید و به آنها هم آموزش دهید تا درمانگران نخبه بیشتر و بیمارهای کمتری در ایران شهر باقی بمانند. با فراگیر شدن پزشکی و درمان بیماری ها، پیری و مرگ در بین مردم ایران شهر از بین رفت. و حالا جمشید تصمیم داشت تا ساختمان ها و شهرها را سر و سامان دهد و زیبایی و استحکام را همراه با هم به معماری ساختمان ها اضافه کند و در ابتدا کاخ خود را نونوا ساخت تا الگویی برای سایر مردم باشد.
جمشید شاه برای اصلاح و تسریع در رفع مشکلات مردم 4 گروه اجتماعی به وجود آورد و رفع مشکلات هر گروه را به دست کارشناسان همان گروه در دربار سپرد. گروه اول پرستندگان یا موبدان مذهبی که در کوهستان‌ها در حال نیایش یزدان بودند. گروه دوم نظامیان و جنگاوران. گروه سوم کشاورزان و دامداران. گروه چهارم صنعتگران و تولید کنندگان. با تقسیمات اجتماعی و پیگیری و رفع و رجوع مشکلات هر کدام از آن اجتماعات در اسرع وقت، ایران شهر تبدیل به کشوری آرمانی شد که فقر در آن جایی نداشت و چون فقر نبود، دزدی در آن وجود نداشت و چون دزدی در آن نبود، جنایتی در آن رخ نمیداد. همه چیز به وفور و در اختیار همگان بود و به همین علت حسادت معنایی نداشت و چون حسادت وجود نداشت، مردم فقط به یکدیگر عشق می‌ورزیدند و یار و یاور یکدیگر بودند. این همه دست آورد را جمشید شاه در 150 سال اول حکومتش کسب کرد. این چنین آبادانی و رفاه در ایران شهر جمشید شاه را به وجد آورده بود. او برای اینکه بتواند هر آنچه ساخته را یک جا و در یک چشمانداز ببیند، به دیوها دستور داد تا برایش یک تخت روان بسازند و او را سوار بر تخت روان روی دوش خود به آسمانها ببرند تا بتواند از آسمان تمام ایران شهر و دستاوردهایش را یک جا ببیند. جمشید شاه بر دوش دیوها تا عرش آسمان رفت تا به جایی رسید که تمام ایران شهر را در چشمانداز خود می‌دید. او در عرش با نور ایزدی شروع به درخشیدن کرد، انگار که آسمان 2 خورشید تابان داشت. همه مردم ایران شهر پادشاه خود را در اوج آسمان با اقتدار می‌دیدند و با شوق زیاد به او افتخار می‌کردند. جمشید شاه از همان عرش آسمان پیامش را به گوش تمام مردم ایران شهر چنین رساند: ای مردم ایران شهر، خود را ببینید و سرزمینتان را که از رنج و بیماری آزاد شده، به خانه هایی که روشن است، به دل هایی که شاد هستند. امروز به یاری خرد و دانش پزشکی را آموختیم، درمان را شناختیم و تن و جان مردممان را از بیماری ها علاج کردیم. دیگر هیچ کس در این خاک گرسنه نمی ماند. هر کسی جای خود را در کار و زندگی یافته است. عدالت را در این کشور حاکم کردیم و محبت و عشق را در دلها کاشتیم. از این پس ایران شهر تازه شده است، روزی نو بر ما دمیده است و من این روز را نوروز می نامم. نخستین روز از فروردین، آغاز نو شدن زمین و جان. در این روز جامه نو بپوشید، دل از کینه بشویید، به هم مهربانی کنید و زندگی را شادانه بگذرانید. بگذارید صدای شادیتان تا بلندای آسمان برسد، زیرا این روز روز پیروزی روشنایی بر تیرگی است. روز ایران شهر است، روز مردم آزاد و شاد. نوروزتان پیروز و خجسته.
میبینی؟ شادی. این راز جاودانی زندگی است. هرگاه مردم بخندند و بنوازند، دل و زمین هر دو زنده میشوند. اما غم جان را میفرساید، آدمی را مینشاند، خاکستر میکند. شادمانی خون تازه در رگ‌های یک سرزمین است و ایرانیان این را از هزاران سال پیش دانسته بودند. نگاه کن، هر آنچه از آنان مانده جشن است، آیین است، پایکوبی و بزم. از نوروز و مهرگان تا سده و یلدا همه نشانی از درک ژرف آنان است که می دانستند شادی خود بزرگترین خرد است. راستی چه میراث نیکویی برای ما گذاشتند؟ ما فرزندان شادی هستیم و تا وقتی برقصیم و بخندیم، ایران شهر همیشه سربلند و پویا میماند. 700 سال از حکومت درخشان و پررونق و رفاه جمشید شاه گذشت تا اینکه آزمونی سخت برایش رقم خورد. سرورم، من بوی خطای شاهو حس میکنم. فقط باید خودمو به جمشید شاه نزدیک کنم تا بتونم شما رو آزاد کنم. نقشه خیلی خوبی دارم که مطمئنم میتونم عملیش کنم. این زن از خدمتگزاران خاص شاه هستش. من اول باید سر به نیستش کنم و بعد خودمو به جای اون جا بزنم و به شاه نزدیک بشم تا بتونم نقشمو عملی کنم. بی حرکت بمون. حالا تو برای من میشوی و من شبیه تو میشوم. سرورم، به زودی شما را آزاد میکنم. افریته خود را به شکل جامه‌دار جمشید شاه درآورد تا در نزدیکترین فاصله با شاه باشد و بتواند او را به سمت تاریکی سوق دهد. عالی جناب، من در بازار شنیدم که مردم میگفتند جمشید شاه توانست تمام بیماری ها را درمان کند، به ما عمری طولانی ببخشد. چه کسی جز یزدان میتواند چنین کاری کند؟ او اگر یزدان نباشد کمتر از یزدان هم نیست. خوشم اومد. واقعا مردم فکر میکنن که من یزدان هستم؟ دوست دارم از این به بعد بیشتر کنارم باشی جامه‌دار. همراهی و مصاحبت با شما باعث افتخار من است عالی جناب. شما برای من همان یزدان هستید. افریته به مقصود خود رسید و توانست به جمشید شاه نزدیک شود و در افکار او نفوذ کند. او با زمزمه و تحریک‌های خود جمشید شاه را هر روز مغرورتر و پرخاشگرتر و مستبدتر می کرد. افریته خود را گام به گام به نقشه نهایی خود نزدیکتر می کرد و از این موضوع بسیار سرمست بود و جمشید شاه هر روز در بین بزرگان و درباریان منفورتر می شد تا که افریته زمان را برای وارد کردن آخرین ضربه مناسب دید و به جمشید شاه چنین گفت: عالی جناب، شما مقتدرترین پادشاه تمام دورانها هستید. عمرتان جاودان و دستاوردهایتان بیشمار است. با چنین قدرت و شوکتی شما باید خود را یزدان خطاب کنید و به موبدان فرمان دهید که در معابد شما را به عنوان یزدان معرفی کنند. درست است، باید همین کار را کنم. همه سران را جمع می کنم و به آنها همین فرمان را خواهم داد. من یگانه فرمانروای جهانم و از دیو، انسان و جانداران همه تحت فرمان من هستند.
پوشاک و خوراک و سلامتی و عمر طولانی را من به شما دادم. هرچه امروز شما دارید را من آفریدم، پس باید مرا جهان آفرین خطاب کنید و در معابد مرا به نام جهان آفرین ستایش کنید. و بدانید هر آنچه من بگویم حق است و به جز آن هیچ چیز مورد قبول نیست. این است فرمان من به شما. جمشید شاه با وسوسه های افریته در دام افتاد و خطایی که اهریمن منتظرش بود را انجام داد. چنین است کار وسوسه. از دل روشنترین لحظه ها سایه زاده می شود. جمشید دادگر فریب سخن تاریکی را خورد و خود را به پرتگاه نیستی انداخت. یزدان روی از او برگرداند و فر ایزدی چون پرنده‌ای از او پرید. آسمان به غرش درآمد و طوفانی سهمگین شروع شد. سربازان و نظامیان شورش کردند و اسلحه ها را زمین گذاشتند و پادگان ها را ترک کردند. دیوها محو و از فرمان جمشید خارج شدند و همه چیز به آشوب و بلوا کشیده شد و مملکت رو به تباهی رفت و آنگاه افریته هویت واقعی خود را به جمشید نشان داد و گفت تو دیگر کیستی؟ من خادم اهریمن هستم و توانستم به لطف تو اربابم را که پدرت اسیر کرده بود آزاد کنم و مطمئن باش روزهای سیاهی در انتظارت خواهد بود. یعنی من فریب خوردم؟ من؟ سرورم، بسیار خوشحالم که باز هم شما رو میبینم. آفرین افریته خدمتگزار وفادار من. کاری که تو کردی یک لشکر از دیوها نتوانستند انجام دهند. تو توانستی مرا آزاد سازی. آفرین. افتخار من این است که کنار شما باشم و دستورات شما را با دل و جان اجرا کنم. برای اینکه بتوانیم ایران شهر را به نابودی بکشانیم، اول باید بین مردمانش تفرقه ایجاد کنیم. در مرحله اول تو باید آبهای آشامیدنی تمام شهرهای این سرزمین را آلوده به طلسم تفرقه کنیم تا ایرانیان بعد از خوردن آب طلسم شوند و به جان هم بیفتند. اطاعت سرورم.
هرچه سریعتر تمام آبهای آشامیدنی ایران شهر را به طلسم تفرقه آلوده می کنم. افریته آب تمام چاه‌ها، آبنبارها، چشمه‌ها و قنات‌ها را آلوده کرد و مردم بیدلیل از هم متنفر شدند. حالا که توانستیم طلسم تفرقه و کینه را در دل مردم ایران شهر بکاریم، باید به سراغ مرحله دوم نقشه خود برویم. ای حلقه جهان بین، پیش بیا. به من بگو چه کسی در این دنیا هست که بشود او را تسخیر کرد و برای به بند کشیدن ایران شهر و مردمانش از او استفاده کرد. سرورم، من در سرزمین‌های تازی مردی را دیدم که به خاطر زیاده خواهی 10,000 اسب جمع آوری کرده و به همین خاطر به او بی‌غرض می‌گوید. او فرزند حاکم سرزمین‌های تازی است. میتوان از طمع او برای تسخیرش استفاده کرد. من خودم به سراغ این مرد میروم و او را تسخیر میکنم. اهریمن به سرزمین‌های تازی آمد تا نقشه شوم خود را عملی کند. افریته ظاهر شد. در خدمتم سرورم. برای اجرای نقشه نیاز به خون مرد جوان و گوشت شتر دارم. اینها رو تهیه کن و برای من بیا. هرچه سریعتر فرمان شما رو اجرا خواهم کرد. باید شتر و مرد جوان را یک جا پیدا کنم. سلام عزیزم. تو دیگه کی هستی؟ از من چی میخوای؟ من تو رو تو شهر دیدم و ازت خوشم اومد. ببین، برات شراب خرما آوردم. ازش بخور و لذت ببر. این دیگه چی بود؟ چرا حالم اینقدر بد شد؟ اینم از خون مرد جوان و گوشت شتر. با لایک و سابسکرایب از ما در مسیر زنده کردن و جان بخشیدن به شاهنامه فردوسی بزرگ
حمایت کنید. اهریمن خود را به قلعه بیورسب رساند و همانجا در انتظار افریت ماند. ببخشید سرورم، اما میخواستم بدونم خون مرد جوان و گوشت شتر را برای چه میخواهید؟ من به عنوان آشپز به سراغ بیورسب میروم. به او گوشت فراوان میخورانم تا درنده خوی شود و هر بار چند قطره از خون مرد جوان را در غذایش میریزم تا دچار طلسم خونخواری و بیرحمی شود. عالیه سرورم، یه نقشه دقیق و حساب شده. کارت خوب بود افریته. فعلا باهات کاری ندارم. میتونی بری. عجب بوی غذای خوبی به مشام میرسه. یعنی این بوی خوش از کجاست؟ ای مرد، تو کی هستی؟ اینجا چه کار میکنی؟ سلام عالی جناب. من یک آشپز زبردست هستم که به علت گرسنگی دارم اینجا برای خودم غذا میپزم. اگر باعث ناراحتی شما شدم عذر میخوام. نه، به کارت برس. فقط بوی خوش غذات خیلی وسوسه انگیزه. دوست دارم کمی از غذات بخورم. حتما عالی جناب. بفرمایید. نوش جان کنید. چه غذای لذیذ و دلچسبی است. میخواهم پیش من بمانی و برایم آشپزی کنی. مطمئن باش که برای هر غذای لذیذ پاداش خوبی از من خواهی گرفت. با کمال میل. باعث افتخارم عالی جناب. اهریمن این بار نه با سپاه دیوها بلکه با ظاهری موجه و غذای طلسم شده خود را به اهداف شومش نزدیکتر کرد. اهریمن بیورسب را آلوده به طلسم کرد و حالا آشپز عزیزم، با اینکه مدت زیادی نیست که با تو آشنا شدم، اما احساس می‌کنم تو بهترین دوست من هستی. این از مهربانی شماست که من رو شایسته دوستی خود می‌دانید. اما چیزی که واقعاً منو ناراحت می‌کنه اینه که چرا با این همه شکوه و هیبت هنوز به حق خود، یعنی فرمان روایی، نرسیده اید. فکر میکنی چه کار باید بکنم تا قدرت بیشتری پیدا کنم؟ به نظر من پدرتان مرداس سد راه شما برای رسیدن به قدرت است. باید طوری او را از سر راه بردارید تا بتوانید قدرت را به طور کامل در دست بگیرید و بر سرزمین‌های بیشتری تسلط یافته و فرمان روایی کنید. چطور؟ آیا نقشه‌ای در سر داری؟ پدرت هر شب از میان یک نخلستان عبور می کند و به شهر می رود تا به فقیران و مستمندان کمک کند. خب، شب تاریک است و چشمها نمی تواند گودال عمیق بین راه را ببیند. متوجه منظورم شدی؟ خیلی خوب متوجه شدم و همین امشب دست به کار می شوم.
با راهنمایی تو از فردا من بر تخت این سرزمین می نشینم. بگو ببینم در برابر این خدمت چه پاداشی از من می خواهی؟ برای من دیدن شکوه و فرمانروایی شما خود بزرگترین پاداش است آری جناب. تنها خواهشی دارم، اجازه دهید شانه های شما را ببوسم. همین؟ البته با کمال میل. و از جای بوسه های اهریمن 2 مار بر شانه های بیور اسب رویید. و او شد ضحاک مار بدوش. در همان هنگام که اهریمن در سرزمین تازی روح ضحاک را در بند خود گرفته بود و نقشه شومش را می پروراند، در ایران شهر طلسم تفرقه چون گردبادی سیاه وزیدن گرفته بود و ایران شهر و مردمانش را هر روز بیشتر از دیروز در خود فرو می برد. هیچ چیز بر مدار خود نمی چرخید. هرج و مرج و نارضایتی چون زهر در رگ‌های این خاک می جوشید. اندوهبارتر از همه آن که مردمان هر دیار خیش را برتر از دیگری میپنداشتند و این خود برتر پنداری تا جایی پیش رفته بود که هر منطقه از این سرزمین خواستار جدایی از سرزمین مادری بود، غافل از اینکه ایران مادر است و مردمانش فرزندان او و هر فرزندی دور از دامان مادر بی‌پناه خواهد شد. ما فرزندان شمالیم، نیرومند، سرافراز و آزاد. دیگر بس است زیستن زیر فرمان دیگران. زمان استقلال ما فرا رسیده. باید برخیزیم و سرزمین خود را بنا کنیم. ما مردمان غرب هوشمندترین، کاردانترین و کهن‌تبارترین مردمیم. همیشه ما بودیم که این سرزمین را ساختیم و نگه داشتیم. اکنون زمانش رسیده که روی پای خود بایستیم. باید سرنوشت خیش را خود رقم بزنیم. از دیگران جدا شویم و حکومتی از آن خود برپا کنیم. برای مردم غرب و به نام مردم غرب. ما مردمان شرقی زاده خورشید و آزموده جنگیم. هیچ باد و طوفانی ما را به زانو در نیاورده. هر وجب از این خاک را با تیغ و بازو نگه داشتیم. باید از ایران شهر جدا شویم و سرزمین خود را بر پایه زور بازو و خرد خود بنا کنیم. ما مردمان جنوب فرزندان دریا و بادیم. از دل طوفان گذشته ایم. با موج جنگیده ایم و از مرگ نهراسیده ایم. پس چرا باید زیر فرمان کسانی باشیم که از دریا چیزی نمی‌دانند؟ ما باید آزاد باشیم، رها از ایران شهر، تا بر پهنه آبها پرچم خودمان را برافرازیم. آنها نمی‌دانستند که تحت تأثیر طلسم اهریمن تیشه برداشته‌اند بر ریشه‌های خود می‌زنند و با جدا کردن ریشه‌های خود از خاک مادری و خواهران و برادرانشان در ایران شهر، خود و ایران شهر را ضعیف و آسیب پذیر می‌کنند. اهریمن پلید در سرزمین‌های تازی هم هر روز ضحاک را بیشتر تسخیر می‌کرد و مارهایی که روی دوش‌های ضحاک گذاشته بود او را عاجز و درمانده کرده بودند و این اهریمن را به خواستش نزدیکتر می‌کرد. این مارهای نحس را از شانه هایم ببرید.
با مارهایی که روی شانه‌های ضحاک گذاشتم او دائم در عذاب خواهد بود. مطمئنم که الان برای نجات از گزند مارها حاضر است هر کاری انجام دهد. حالا من به عنوان روزبه طبیب حاذق پارسی و تو به عنوان دختر و دستیارم به او نزدیک می‌شویم. تو باید خودت را آنقدر به او نزدیک کنی که تبدیل به معشوقه او شوی. اطاعت سرورم. خوب میدونم که چطور باید ضحاک رو مجذوب و گرفتار خودم کنم. عالی جناب، پیرمردی به همراه دخترش که دستیار او هم هست برای دیدار شما مراجعه کردند. پیرمرد میگوید نامش روزبه پارسی است و از طبیبان حاذق سرزمین پارس است و ادعا میکند که میتواند به شما کمک کند. بگو هر چه سریعتر پیش من بیان. شنیدم که از سرزمین‌های پارس آمدی و طبیبی حاذق هستی. چندین بار این مارها را از روی شانه‌هایم بریدم، اما دوباره رشد کردند و خشمگین‌تر از قبل مرا نیش زدند. واقعاً دیگر عاجز شدم. نمیدانم چه کار کنم. کمکم کن ای طبیب پارسی. عالی جناب، شما باید این مارها را به عنوان عضوی از بدن خود قبول کنید و به جای سعی در از بین بردن آنها غذایشان را تأمین کنید تا آنها به خاطر گرسنگی به شما آسیب نزنند. غذای آنها مغز مردان جوان است. برای هر کدامشان 1 مغز در روز باید تهیه و به آنها بخورانید تا سیر شود. یعنی من باید روزی 2 مرد جوان را بکشم و غذای این مارها کنم تا مرا عذاب ندهند؟ شما چاره‌ای جز این ندارید. اما اگر از نگاه مثبت بخوایم به این قضیه نگاه کنیم، باید بگم که این مارها باعث میشن که شما عمری جاودانه پیدا کنید. پس ارزششو دارن که روزی 2 مرد جوان به خاطر اونها قربانی کنید. به نظر من که شما با این مارهای روی دوشتون خیلی هم جذاب و با ابهت شدین. این مارها به شما ظاهری خاص و با جذبه داده، طوری که آدم حس میکنه شما باید فرمان روای جهان شوید. شما با این جلال و جبروت باید به سرزمین‌های بیش از این حکومت کنید. هر روز این مارهای لعنتی تن و جان مرا میگزند و تنها با مغز جوانان است که آرام میگیرند. اما سخنت مرا وسوسه می کند. وقتی می گویی من می توانم فرمان روای جهان شوم، شاید این درد بهای پادشاهی بر همه جهان باشد. امیدوارم هرچه زودتر آرامش در وجودتون بنشیند سرورم، و بدانید که من و پدرم همیشه در کنار شما خواهیم بود، نه فقط برای درمان بلکه برای راهنمایی شما در رسیدن به آنچه سزاوار شماست و آن چیزی نیست بجز فرمان روایی بر جهان. ضحاک اولین غذای مارها را از مغز سربازان خود داد و پلیدی و سیاهی اهریمنی تمام جسم و روحش را فرا گرفت. ضحاک شما گفتید مرا برای فرمان روایی بر جهان راهنمایی می‌کنید. اکنون که توان مهار این مارها را یافتم، بگویید چه پیشنهادی دارید؟ گام بعدی من چیست؟ سرورم، شما 10,000 اسب در اختیار دارید. تنها کاری که لازم است انجام شود این است که آنها را مجهز کنید. آنگاه نیروی سوار نظام نیرومند در اختیار خواهید داشت. و اگر همینقدر پیاده نظام هم همراهشان باشد، سپاهی شکست ناپذیر شکل می‌گیرد. در سرزمین پارس اوضاع برای فتح آماده است. مردم از جمشید خستند. ارتشش از هم گسیخته و نظم‌ها ناپایدار شدند
و تفرقه بین مردمانش بیداد می‌کند. سرزمینی ثروتمند و آباد اما در ضعف مطلق، با برنامه‌ریزی درست و ضربه‌ای حساب شده فتح آن دیار آسان خواهد. من و دخترم از جغرافیا و خلق و خوی مردم آنجا آگاهی کامل داریم. راه‌ها، نقاط حساس و توازن‌های قدرت را می‌شناسیم و کنار شما خواهیم بود تا هر مرحله از مسیر فتح را هدایت کنیم تا شما فاتح کامل ایران شهر شوید. از این طور که میگویی من باید هرچه سریعتر سپاهم را مهیا کنم و برای حمله به ایران شهر آماده شوید. بهترین کار همین است سرورم. ما به شما این نوید را می دهیم که شما خود را از همین الان حاکم ایران شهر بدانید. ضحاک به سرعت سپاهی بالغ بر 20,000 نفر از سوار نظام و پیاده نظام مهیا کرد و به همراه روزبه پارسی یا همان اهریمن و دخترش یعنی همان افریته به طرف ایران شهر لشکرکشی خود را آغاز کرد. ملاحظه فرمایید عالی جناب، این یکی از شهرهای کوچک ایران شهر است. در ادامه شگفتی‌های زیادی از این سرزمین خواهید دید. زمان تسلط ضحاک فرا رسیده. ایران شهر باید زیر سم اسبان ما تازیان بلرزد. هیچ نامی جز نام من شنیده نشود. بکشید، بسوزانید، در هم شکنید و چپاول کنید. با فرمان ضحاک سپاه تازی از دروازه‌های مختلف وارد شهر شدند و قتل و غارت را آغاز کردند. زنان جوان را به کنیزی بگیرید و مردان جوان را زنده نگه دارید، چون من به مغزشان نیاز دارم. پیرترها را هم گردن بزنید. کاری کنید که از نام ضحاک لرزه بر اندام ایرانیان بیفتد. این گونه دوران سلطه سیاه ضحاک با قتل و غارت و
آتش و ویرانی آغاز شد. آنگاه که ضحاک با نقشه اهریمن در قامت روزبه پارسی به خاک ما رخنه کرد، همه چیز دگرگون شد. جمشید بی پایگاه میان مردم، بی سلاح و بی ارتش، دیگر توان بازداشتن هجوم ضحاک را نداشت و راهی جز فرار برایش باقی نماند. جمشید مخفی و بی نام و نشان راه کوه و صحرا را در پیش گرفت و اخبار فرار او به دارالحکومه ضحاک رسید و اهریمن و افریته فرصت را برای رسیدن به مقاصدشان مناسب تر از قبل دیدند. سرورم، خبر خوش این که جمشید متواری شده و این یعنی شما تقریبا حاکم ایران شهر شدی. اما ما حتما باید او را پیدا کنیم و بکشیم تا در آینده نتواند برای ما دردسر درست کند. درست است روزبه طبیب. من حتما افرادی را برای پیدا کردن جمشید میفرستم. خب، دیگر چه خبر؟ خبر دیگر این که تجزیه طلبان برای ما هم فرصت هستند و هم تهدید. فرصت از این نظر که باعث عدم همبستگی بین مردم ایران شهر می شوند و این خطر قیام جمعی علیه ما را برطرف می کند. از طرفی هم تهدید هستند، چون کسانی که به ریشه خود وفادار نماندند به ما هم وفا نمی کنند. پس نباید قدرت بگیرند و ما با کشتن رهبران آنها در تمام مناطق ترس در دل آنها ایجاد می کنیم و از مزدوران خودمان جایگزین آنها می کنیم تا تحت فرمان ما عمل کنند و با فعالیت کنترل شده تجزیه طلبان هم از ایجاد اتحاد بین مردمان ایران شهر جلوگیری می کنیم و هم از قدرت گرفتن تجزیه طلبان. آفرین بر تو بانو، کاملا درست می گویی. پس من سپاه تازیان را به سمت آنها می فرستم. با در هم شکستن آنها رهبرانشان را اسیر و اعدام می کنم. ضحاک سپاه خود را به حرکت درآورد و در 4 گوشه ایران شهر تجزیه طلبان را به زانو درآورد. آنها دلاورانه و با رشادت در مقابل سپاه تازی ایستادگی کردند، اما به خاطر همان نفاقی که خود باعثش بودند توانایی مقابله با سپاه منسجم ضحاک را نداشتند و شکست خوردند. و ضحاک آن بلایی که گفته بود را بر سر رهبران جدایی طلبان آورد و این گونه یک گام دیگر به تثبیت قدرت خود در ایران شهر نزدیکتر شد. باید سرنوشت خیش را خود رقم بزنیم، از دیگران جدا شویم و حکومتی از آن خود برپا کنیم، برای مردم غرب و به نام مردم غرب. باید از ایران شهر جدا شویم و سرزمین خود را بر پایه زور بازو و خرد خود بنیاریم. ما باید آزاد باشیم، رها از ایران شهر، تا بر پهنه آبها پرچم خودمان را برافرازیم. زمان استقلال ما فرا رسیده. باید برخیزیم و سرزمین خود را بنا کنیم.
حالا که ماجرای تجزیه طلبان هم طبق خواسته اهریمن پیش رفته بود، او فرصت را برای حرکت بعدی خود مناسب دید. روزبه طبیب، باید اعتراف کنم که بخت با ما یار بود که ایرانیان متفرق و از هم روی گردان بودند. وگرنه با شهامت و رشادتی که من از اینان در میدان نبرد دیدم، اگر متحد بودند تومار ما تازیان را در هم میپیچیدند. درست است سرورم. برای همین شما باید هر گونه تمرین نظامی و ساخت سلاح را ممنوع کنید و برایش مجازات مرگ قرار دهید تا دیگر آنها نتوانند خود را مجهز و آزموده کنند و برای ما خطر ایجاد کنند. درست است. همین کار را میکنم. دیگر چه پیشنهادی داری؟ سرورم، شما برای تحت فرمان نگه داشتن مردم سرزمینی به این پهناوری نیاز به نیروی عظیمی دارید که این تنها به وسیله مردم تازی میسر نیست و باید تا می توانید از مردم ایران شهر مزدور بسازید و این امکان ندارد مگر با فقیر کردن مردم این سرزمین. چگونه مردم سرزمینی به این ثروتمندی را فقیر کنم؟ اصلا این چه ربطی به مزدور شدن اونها داره؟ شما با وضع قوانین به نفع حکومت میتونید اونها رو در مرحله اول به فقر برسونید. مثلا بازرگان برای تجارت موانع قانونی و عدم سهولت در داد و ستد داشته باشه و نتونه تجارت کنه مگر اینکه در خدمت حکومت باشه. وضع کردن مالیات سنگین برای تمام مشاغل که از عهده پرداخت اون بر نیایند و حکم عدم پرداخت مالیات توقیف اموال خاطی به نفع حکومت باشه. با مصادره زمین‌های کشاورزی به نفع حکومت، انحصار ارزاق و مایحتاج مردم هم دست حکومت میفته و با گران کردن ارزاق و بنشن مردم بیشتر در فقر فرو میرن. اینطوری اونا بدون اینکه خود بفهمن کارگر حکومت میشن و چون در خدمت حکومت کار میکنن جیره‌خوار حکومت میشن و چون جیره‌خوار حکومت هستن مزدور میشن و چون مزدور شدن از ترس گرسنه موندن تن به هر خفتی میدن و دقیقاً در همین جا شما از مردم این سرزمین بر علیه خودشون استفاده میکنید. آفرین روزبه. تو و دخترت با مشاوره های خود مرا خیلی یاری کردید. جمشید که از دیاری به دیار دیگر می‌گریخت، در کویر گم شد و تشنه و بی‌توان و بی‌اسب از هوش رفت. ولی سرنوشت گویا در آخرین رمق‌های او تصمیم دیگری برایش داشت. ناهید دختر دلیر و بیباک حاکم سیستان در همان حوالی در حال شکار گورخر بود که یعنی چه چیزی آنجاست که کرکس ها بالای سرش میچرخند؟ باید برم و از نزدیک ببینم. دختر عزیزم، باز هم تنها به دشت رفتی؟ چه خبر از شکار امروزت؟ پدر، امروز هم شکار کردم و هم مردی را یافتم. مردی را یافتی؟ چه میگویی دخترم؟ کرکس ها مرا به آن رساندند. مردی در میان شنزار و زیر تیغ آفتاب افتاده و نیمه جان بود. حتما غریب و ناآشنا با کویر بوده که زیر تیغ آفتاب سوزان نیمروز در کویر سفر می کرده. آری پدر، ناتوان و بیرمق بود. انگار که از دل دوزخ گریخته باشد. او را به اینجا آورده ای؟ بله، اکنون او در شفاخانه است. کنجکاو شدم ببینم این مرد چه کسی است.
برویم به شفاخانه تا او را از نزدیک ببینم. پناه بر یزدان. او جمشید شاه است. تو امروز جمشید شاه را نجات دادی دخترم. باورم نمیشه. یعنی من جمشید شاه رو نجات دادم؟ همون کسی که همیشه آرزوی دیدنش رو داشتم؟ چه تقدیر عجیبی. درود بر شما عالی جناب. اینجا کجاست؟ من کجا هستم؟ اینجا امارت سیستان است و من به عنوان حاکم سیستان افتخار پذیرایی از شما را دارم. جناب اردوان حاکم سیستان، شما را خیلی خوب می شناسم. از شما تمنا می کنم که مرا با القاب درباری و اسم صدا نکنید، زیرا جاسوسان ضحاک خونخوار همه جا هستند و اگر بفهمند که به من پناه دادید، حتما برایتان خطرساز می شود. اطاعت می کنم. کاملا حق با شماست. باید جوانب احتیاط رو رعایت کنیم. ببخشید که مزاحم خلوت شما شدم، اما چرا این همه در فکر فرو رفتید؟ چنانچه را که از یزدان داشتم با اسیر شدن در دام اهریمن و غرور خود یک جا از دست دادم و خود را بدنام کردم. اما هنوز نام شما حداقل در دیار من با روشنایی و نیکی پیوند دارد. هر جا نوری هست مردم میگویند این یادگار روزگار جمشید است. نوری که خاموش شد. من حتی دخترانم شهرناز و ارنواز را در تاریکی جا گذاشتم تا آسیبی در مسیر پرخطر مقابلم به خاطر همراهی کردن با من به آنها نرسد و پدری شدم که به خاطر دوری از دختران نازنینش جگرش می سوزد. ولی آنچه شما در این سرزمین ساختی برای تمام نسل‌ها به یادگار می‌ماند. کاخ‌ها، راه‌ها، آموختن طبابت به مردم، اینها هرگز فراموش نخواهد شد. امیدوارم همینطور که میگویی باشد و جمشید را با نیکنامی یاد کنند، نه به عنوان پادشاهی مغرور و بی‌درایت. من از کودکی همیشه نام شما را آمیخته با احترام و تحسین شنیدم و از همان کودکی عشق و محبت شما در دل من بوده و هست. حالا که شما را از نزدیک دیدم و بیشتر با شما آشنا شدم، عشق شما بیشتر در دلم نشسته. بعد از اون که ناهید احساسش را به جمشید گفت، روشنایی تازه‌ای در دل هر دو پیدا شد. محبتی که هر روز گرمتر چون آفتاب سیستان میشد و با خواست و رضایت پدر ناهید آن دو دست در دست هم گذاشتند و زندگی تازه‌ای را کنار هم آغاز کردند. در همان روزهایی که جمشید و ناهید از خبر بارداری ناهید خوشحال بودند و زندگی برایشان رنگی تازه پیدا کرده بود، خطر از راه رسید. افریت که مدتها دنبال جمشید میگشت، خود را به امارت سیستان رساند. جمشید؟ این دیگه چه موجودی بود؟ او افریت است، چشم اهریمن و جاسوس ضحاک که توانست من را پیدا کند. و حالا میدانم که دیگر ماندنم اینجا امن نیست. دیر یا زود خبر به ضحاک میرسد و اگر او بفهمد که سیستان به من پناه داده، نه تو، نه پدرت، نه مردم بیگناه این سرزمین هیچ کدام در امان نخواهید بود. باید هرچه زودتر از اینجا بروم. ما در کنارت می ایستیم. من و پدرم و ارتش سیستان. نمیذاریم کسی به تو آسیب بزنه. ناهید، ارتش سیستان دلیر است، اما توان رویارویی با سپاه خونخوار ضحاک را ندارد. این جنگ جز خونریزی بی‌ثمر چیزی به همراه نمی آورد. نمیخواهم به خاطر من مادران سیستان سیاه پوش شوند، کودکان یتیم شوند
و همسران داغدار. این بار گناه من نباید بر دوش مردم تو بیفتد. پس بگذار منم همراهت بیام. من تو رو تنها نمیذارم. دلبر نازنین من، تو باید بمانی. تو یادگار مرا در جان خود حمل می‌کنی. باید سلامت بمانی. باید او را به دنیا بیاوری و از او پاسداری کنی. راهی که من در پیش دارم راهی مبهم و تاریک است. خود من هم نمیدانم سرنوشتش چیست. اما من نمیتونم دوری از تو رو تحمل کنم. همان گونه که دخترانم را از خود دور کردم تا در امان بمانند، تو را نیز باید در پناه روشنی بگذارم. آمدن تو با من جان تو و فرزندمان را به خطر می اندازد و من هرگز نمیتونم چنین چیزی را تحمل کنم. ناهید، عشق تو نیروی من است، اما ماندن تو نجات آینده است و بقای نسل من در سیستان. من از فرزندمان به خوبی مراقبت می کنم و برای برگشتنت لحظه شماری می کنم. سرورم، صدای مرا میشنوید؟ میشنوم افریته، بگو. من جمشید را پیدا کردم. او متوجه من شد و قصد دارد دوباره فرار کند. آفرین افریته، حتی برای لحظه ای از او چشم بر ندار. من چشمانم رو در اختیار شما میذارم و او رو تعقیب میکنم تا شما هم بتونید او رو ببینید و به همراه ضحاک برای اسیر کردنش پیش من بیایید. حتما به همراه ضحاک هرچه سریعتر خود را میرسانید. وقتی افریته چشمانش را در اختیار اهریمن گذاشت، هر آنچه افریته میدید اهریمن هم میدید و اینگونه از مسیر حرکت جمشید کاملا مطلع بود. جمشید با ناهید ودا کرد و به سمت دریای مکران گریخت، غافل از اینکه افریته سایه به سایه او در تعقیبش بود. سرورم، جمشید قصد دارد از طریق دریا فرار کند. نگران نباش افریته، ما خیلی نزدیکش هستیم. جمشید، شاه افسانه‌ای، بالاخره به چنگم افتادی. این همه سال فرار کردی، اما غافل از این که هیچ کس نمیتونه از تقدیرش فرار کنه و تقدیر تو امروز با دستان من رقم میخوره. نگاه کنید، کسی که روزی بر تخت نشست و تا عرش رفت تا جهان را زیر پایش ببیند و تمام جهان را در دست داشت، امروز در کارگاه دور افتاده‌ای اینطور حیران و بی خانمان است. من امروز همینجا و در همین کارگاه مجازات و نابودت می کنم تا دنیا بداند که دیگر جمشیدی وجود ندارد و از این به بعد فقط ضحاک است که بر جهان حکومت خواهد کرد. حق با توست. همان روزی که با غرور خود باعث شدم که یزدان از من روی گردان شود، تقدیرم رقم خورد. من آماده‌ام تا مرگ را در آغوش بگیرم و میدانم روزی میرسد که تو هم به فلاکتی بدتر از امروز من بیفتی. او را به میز چوبی ببندید و با اره به دو نیم کنید.
با مرگ جمشید شاه آخرین گام در جهت تسلط کامل ضحاک بر ایران شهر برداشته شد. سایه شوم و اهریمنی حکومت ضحاک بر سراسر ایران شهر کشیده شد. روشنایی کم شد. امید در دل مردم بیفروغ شد و ایران شهر وارد دوران تاریکی و سیاهی ژرف شد. در و دیوار این خونه گواه عشق میدونه که بعد از رفتنت یارم کسی از عشق نمیخونه. تو رفتی عاشقی هم لبای من به جز اسمت دیگه اسمی نمی آورد. حالا من عاشق و شیدا با یک رویا تو این شبها که برگردی بازم اینجا بمونی پیش نامت را تورجم می‌گذارم. Persia Mythology YouTube channel